اضطراب‌های دوره نوجوانی شاید از بیرون ساده و راحت به نظر برسن، اما برای خود نوجوان مثل یک غول بزرگ هستن. پس اگر شما خودتون یه نوجوان هستین یا والد یک نوجوان هستید، این ویدیو میتونه یک نقطه آرامش باشه براتون. تو این ویدیو قراره که انواع مهمترین اضطراب‌های دوره نوجوانی رو بررسی کنیم و راه‌حل‌های مناسبی براشون ارائه کنیم تا بتونیم خیلی راحت و به آسونی از کنار اونها عبور کنیم. دوستان خوبم، سلام. من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوان. اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین، ازتون دعوت میکنم دکمه ساب رو بزنید، زنگوله در حالت آل قرار بدید و همین الان به جمع دوستان ما اضافه بشید. اضطراب‌های دوره نوجوانی به 5 تا دسته اصلی تقسیم میشن. البته هر کدوم زیر مجموعه‌های زیادی دارن، اما 5 تا دسته اصلی وجود داره که راجع به اونها می‌خوایم اینجا صحبت کنیم. اولیش مربوط هستش به اضطراب تحصیلی. یعنی نوجوانا همیشه نگران هستن از اینکه نتونن توی درس خوندن به اندازه کافی خوب باشن، نکنه قبول نشم، نکنه نتونم توقعات خانواده‌ام رو و انتظاراتی که ازم دارن رو برآورده کنم. دوم مربوط میشه به اضطراب‌های اجتماعی، یعنی ترس از بودن در جمع، ترس از قضاوت شدن، ترس از مسخره شدن تو جمع حتی همسن و سالای خودشون. سومین گروه اضطراب‌های دوره نوجوانی اضطراب‌هایی هستش که مربوط هستش به ظاهر و بدن نوجوان، یعنی body image anxiety. یعنی نوجوان میره جلوی آینه مدام میگه من چاقم، من لاغرم، من قدم از دوستم کوتاه‌تره، من قدم بلندتره، چرا صورتم جوش داره و مدام درگیر هستن که ظاهرشون اونقدری که باید و شاید فکر میکنن خوب نباشه. دسته چهارم اضطراب‌ها برمیگرده به اضطراب‌های مربوط به آینده. یعنی که اگه نتونم رشته تحصیلی مناسب رو پیدا کنم، اگه نتونم توی آینده شغلی رو که میخوام به دست بیارم، اگه اصلا تو آینده زندگی موفق نباشم باید چی کار کنم؟ و پنجمین نوع اضطراب‌ها هم برمیگرده به اضطراب‌های مربوط به استقلال. یعنی نوجوان گیر کرده بین دوران کودکی که همیشه پدر مادرش براش انتخاب می‌کردن، براش تصمیم می‌گرفتن و خیالش راحت بود از انتخاب کردن چون می‌دونست اونا درست‌ترین راه رو بهش نشون میدن، و گیر کرده بین بزرگسالی و جوانی که دیگه مطمئن انتخابش قطعاً صحیح خواهد بود. ولی تو دوره نوجوانی نوجوان میترسه از این که خودش به تنهایی بتونه در نهایت تصمیم بگیره. میخواد بگه جلوی جمع من بزرگ شدم، میخواد بگه من استقلال خودم رو دارم، خودم برای خودم تصمیم میگیرم، اما در عین حال نگران هستش از اینکه اون تصمیمی که میگیره تصمیم اشتباهی نباشه. این 5 تا نوعی هستن که اکثر نوجوانا همیشه با این اضطراب‌ها دست به گریبان هستن. حالا بریم سراغ این که اگر ما نوجوان هستیم یا والد یک نوجوان هستیم، چطور میتونیم به نوجوانمون کمک کنیم تا از شر این اضطراب‌ها نجات پیدا کنه و دوره نوجوانی رو به سلامتی طی کنه؟ بریم سراغ راه حل واسه اولین نوع اضطراب، یعنی اضطراب‌های تحصیلی. اینکه نکنه من درسم به اندازه کافی خوب نباشه، نکنه مورد رضایت خانواده‌ام نباشه، نکنه که قبول نشم. 3 تا گام اساسی رو طی کنید. اولین کاری که باید بکنید اینه که نوجوان باید بشینه و با والدینی صحبت کنه. وقتی که نوجوان با والدینش در مورد درس خوندن صحبت کنه، اینطوری هم نوجوان متوجه میشه که انتظارات و خواسته های خانواده از اون چیه و خانواده هم در مقابل متوجه میشه که استعداد و توانایی بچه چقدره. اینطوری هیچ کدوم روی همدیگه فشار حداکثری نمیارن و باعث اضطراب و نگرانی نمیشن. دومین گام این هستش که اگر شما یک نوجوان هستید، هیچ وقت نباید خودتون رو با همکلاسیتون مقایسه کنید. هر کسی باید خودش رو از نظر تحصیلی، پیشرفت و موفقیتش رو با هفته قبل یا با ماه قبل خودش مقایسه کنه. درسته که شما با دوست همکلاسیتون سر یه میز و نیمکت سر یک کلاس میشینید، ولی شما 2 تا آدم متفاوت هستید. استعدادها و توانایی‌های شما در مورد درس‌های مختلف با هم فرق داره. پس به جای اینکه خودتون رو تحت فشار و اضطراب قرار بدید که مدام چرا از دوستم عقب موندم، چرا تو فلان درس اون نمره خوبتر از من گرفته، دست از مقایسه و ارزیابی کردن خودتون با یه دوست کناریتون بردارید و فقط خودتون رو با هفته یا ماه قبل خودتون از نظر پیشرفت تحصیلی مقایسه کنید. سومین گامی هم که باید انجام بدین استفاده از تکنیک هدفگذاری خرد. هدفگذاری خرد یعنی چی؟
یعنی به جای این که روی خودتون فشار بیارید، خودتون رو تحت اضطراب و استرس قرار بدید که مثلا من باید حتما شاگرد اول بشم یا من توی فلان درس باید حتما نفر اول کلاس باشم، بیایید و واقع بینانه برخورد کنید. بگید که مثلا توانایی من توی درس انقدره، پس من اگه بتونم تا هفته بعد همین مقدار درس رو هم که مثلا توی علوم مشکل دارم یا توی ریاضی یا توی هندسه مشکل دارم این مشکلم هم حل کنم، برای من یک موفقیت کوچیک محسوب میشه. درسته که موفقیت کوچیکه، ولی همین باعث میشه که سطح اضطراب و استرستون کاهش پیدا کنه. به جایی که همیشه به شاگرد اول شدن فکر کنید، خودتون رو تحت فشار قرار بدین، به فکر کنید که در اون چیزی که مشکل دارید مشکلتون رو برطرف کنید تا به موفقیت نسبی دست پیدا کنید. مورد دوم مربوط بود به اضطراب‌های اجتماعی، یعنی اضطراب از بودن در جمع، اضطراب از مسخره شدن یا قضاوت شدن. 3 گام رو باز باید رعایت بکنید. در گام اول سعی کنید که روی مهارت‌های ارتباطیتون کار کنید. یعنی سعی کنید که یاد بگیرید از طریق ارتباط چشمی، از طریق لبخند زدن یا شروع جملاتی ساده برای مهارت ارتباطی با یک نفر دیگه استفاده کنید. مثلا شما یک آدم جدید دیدید، هم سن و سال خودتونه، با یک لبخند سر مکالمه رو باز کنید. با یک مسئله کوچیک راجع به مثلا درس یا مثلا تو کدوم مدرسه هستی سر ارتباط رو باز کنید. وقتی که از مهارت‌های کوچیک کمک بگیرید برای ایجاد یک ارتباط بزرگ، این برای شما خیلی مسیر رو هموارتر میکنه. دومی که سعی کنید که از ارتباطات و جمع‌های کوچیک کوچیک شروع کنید. اگر شما آدمی هستید که از بودن در یک جمع بزرگ میترسید، خجالت زده میشید، لازم نیستش که یه دفعه بپرید توی مجلسی که مثلا کلی آدم هستن. کم کم شروع کنید. اول دایره دوستانتون رو کوچیک‌تر انتخاب کنید، بعد کم کم هی نفرات به این دایره اضافه میشن و اینطوری شما انقدر با همه به تدریج که آشنا بشید احساس راحتی میکنید که میبینید یه دفعه توی جمع بزرگ دوستان قرار دارید، ولی با همه اونا انقدر راحت هستید که از بودن و حضور تو اون جمع هیچ احساس خجالتی نمیکنید. سومین گام که خیلی مهمه تو این زمینه اینه که بیایید اصلا گفتگوی درونی خودتون با خودتون رو تغییر بدید. من اصلا اومدم توی یه جمعی یه حرف اشتباهی زدم. دنیا که به آخر نمیرسه، همه ممکنه اشتباه کنن. این که دلیلی نداره که بخوان بقیه من رو قضاوت بکنن. شاید اونا هم توی یک مسئله دیگه اشتباه بکنن، شاید اونا هم توی جریان دیگه یه حرف اشتباهی بزنن. پس هیچ اتفاقی نمیفته اگر در یک جمعی حضور داشتم و حالا من یه مسئله‌ای رو گفتم که اشتباه بوده. این قرار نیست اصلا باعث مسخره کردن من بشه، باعث بشه من منزوی بشم یا اعتماد به نفسم رو از دست بدم. همه آدم‌ها در طول زندگیشون بارها ممکنه اشتباه کنن. پس مهمش اینه که گفتگوی درونی خودتون با خودتون رو واقعا تحت نظر و بررسی قرار بدید. اضطراب سوم مربوط بود به اضطراب ناشی از نارضایتی از ظاهر و بدن، body image anxiety. یعنی من همش خودم رو با بقیه مقایسه کنم، من زشتم، من چاقم، من لاغرم، من قدم بلنده یا قدم چرا از بقیه کوتاه‌تر. اول اینکه مشکل اصلی نوجوانا اینه که دیگه انقدر فضای مجازی و سوشال مدیا همه‌گیر و فراگیر شده که اکثر نوجوانا خودشون رو میان و با اون چیزی که در اینترنت و فضای مجازی میبینن مقایسه میکنن. دختر پسرای خیلی نوجوان و تینیجر، خیلی لاغرندام، خیلی خوشتیپ، با صورتایی که هیچ وقت جوش نداره، مدل موهای مرتب، با لباسای زیبا. اما چیزی که واقعیت داره اینی که 90% اینها واقعا فیک هستن. یعنی هیچ وقت نباید ظاهر خودتون رو با ظاهر اون چیزی که تو اینترنت میبینید از یک نوجوان مقایسه کنید. هزاران گریم، هزاران کار روی اون نوجوانی که اومده جلوی دوربین انجام شده که شما دارید میبینید و فکر میکنید که اون همیشه اون شکلی هستش. نه، واقعیت خودتون رو هرگز با ظاهر بیرونی بقیه مقایسه نکنید. خیلی از اونها واقعا جنبه حقیقی ندارن، فقط یه چیز ظاهری هستن که جلوی شما قرار گرفتن و باعث شدن اعتماد به نفستون رو از دست بدید. دومی که اگر قرار کاری انجام بدید، اولویتتون رو سلامتی ذهن و جسمتون قرار بدید، نه فقط ظاهرتون. یعنی اگر شما کلاس ورزش میرید یا قرار ورزش رو بکنید، برید بدوید یا برید کلاس شنا یا یه چیزی رو بخواید بخورید، یه غذایی رو بخواید بخورید، یا اینکه مثلا یه چیزی بهتون میگن که مثلا یه کرمی برای صورتتون استفاده کنید، اولویتتون رو واقعا جنبه سلامتی جسمتون قرار بدید، نه سلامتی فقط ظاهر. مثلا اگه فلان کرم رو بزنید جوشای صورتت از بین میره، بعد میبینید در طولانی مدت واقعا چه عواقب دیگه ای رو به عهده داشته. یا مثلا اگه فلان چیز رو بخوری باعث میشه خیلی لاغر بشی. شاید شما رو توی برهه زمانی واقعا لاغر کنه اون چیزی که به شما گفته شده، فلان قرص یا فلان دارو، ولی پس فردا خدای نکرده میبینید که یه بیماری ناشناخته گرفتید یا یه درد و مرضی رو مبتلا شدید که به خاطر استفاده از چیزهای غیر استاندارد بوده. پس ملاک خودتون رو سلامتی ذهن و سلامتی جسمتون از اون کاری که قرار انجام بدید قرار بدید. و سوم که خیلی از همه مهمتره، اصلا در نظر بگیریم شما واقعا از نظر ظاهر زیبا نیستید.
کسی که از نظر ظاهری زیبا نیستش چطور میتونه حرفی توی جامعه برای گفتن داشته باشه؟ شما فکر کنید یک جمعی رو در نظر بگیرید، همه میشن راجع به زیبایی ظاهری فلانی صحبت میکنن. مثلا اون دختره چقدر قد بلند و خوشگله، اون پسره چقدر خوشتیپه، چقدر زاویه فکش انگار که رفته اصلاح کرده، عمل کرده. شما حرفی برای زیبایی برای گفتن ندارید توی جمع. چطور پس میتونید توجهات اجتماعی رو به خودتون جلب کنید؟ تو اینجور مواقع شما باید حداکثر تلاشتون رو بکنید تا از جنبه‌های دیگه غیر از زیبایی ظاهر توجه جمع رو جلب کنید. شما باید در زمینه ورزش پیشرفت کنید، در زمینه تحصیلی پیشرفت کنید، یه هنری بلد باشید، یک چیزی برای گفتن و برای ارائه کردن به جمع داشته باشید تا وقتی هم میشه یه جمعی دور هم جمع شدن، اگه راجع به زیبایی ظاهری صحبت کردن، راجع به زیبایی فلانی صحبت کردن، نوبت شما که شد بگم فلانی درسته که خیلی قشنگ نیست ولی چقدر استعداد داره، چقدر تو زمینه هنر، چقدر تو موسیقی، چقدر تو ورزش، چقدر تو زمینه درسی پیشرفت کرده. پس شما میتونید تایید اجتماعی رو از راههای دیگه غیر از اون زیبایی ظاهری برای خودتون به دست بیارید تا حرفی توی جامعه برای گفتن داشته باشید. چهارمین مورد مربوط بود به اضطراب‌های آینده. یعنی نوجوان از این نگران هستش که من برای آیندم چه راهی رو باید طی کنم، چه شغلی رو انتخاب کنم، چه رشته تحصیلی رو طی کنم تا من رو به موفقیتی که واقعا میخوام برسونه. همه بزرگترای مسیر رو طی کردن، شما هم بالاخره به سلامتی این مسیر رو طی می‌کنید. پس تو گام اول سعی کنید که برای که اون استعداد و توانایی واقعی خودتون رو بشناسید، بفهمید که واقعا باید چیکار کنید، چه انتخابی بکنید که هم تواناییاتون رو در بر بگیره، هم علاقتون رو از مشاور کمک بگیرید. دوم که اطلاعات رو کوچیک کوچیک جمع آوری کنید. مثلا شما میخواید راجع به یه قضیه بدونید، مثلا شغل مهندسی در فلان رشته یا شغل پزشکی یا فلان شغل دیگه که اصلا مد نظر شماست. اگه یه دفعه فقط برسید به اون شغله بگین فلان شغل چه چیزایی رو در بر گرفته، خب باعث نگرانی و استرابتون میشه. اطلاعات رو کوچیک کوچیک جمع کنید. من برای اینکه به این شغل برسم چه رشته‌ای رو انتخاب کنم، از چه مسیری طی کنم که زودتر بهش برسم، چه کلاسایی رو باید آموزش ببینم، چه مهارتایی رو باید یاد بگیرم. وقتی که کوچیک کوچیک مسیر رو برای خودتون تفهیم میکنید، این باعث میشه که رسیدن به اون نقطه نهایی یه دفعه باعث استراب و نگرانی شما نشه. تو گام سومش هم یه جوری تکمیل کننده همینه، یعنی که شما برای رسیدن به اون هدف بزرگه یه دفعه نمیتونید یه کار بزرگ بکنید، باید کوچیک کوچیک و خرد خرد جلو برید. حالا که فهمیدید مسیر راه کدومه، شما هم قدم به قدم با مسیر پیش برید. اولین کلاس مقدماتی رو شرکت کنم، مثلا تو این زمینه کامپیوتری دوره مقدماتیشو ببینم، بعد برم دوره پیشرفته و تکمیلیش رو ببینم. اگه یه دفعه قرار باشه به این فکر کنید که شما برای رسیدن به یک موفقیت شغلی باید یک برنامه‌نویس حرفه‌ای کامپیوتر باشید، خب این باعث استراب و نگرانی شما میشه. ولی وقتی به این فکر کنید که اول دوره کوچیک مقدماتی ورد چیه، بعد برم مثلا دوره پیشرفته‌شو ببینم، بعد برم اکسل رو یاد بگیرم، قدم به قدم که تو کلاس‌های مربوطه شرکت کنید و آموزش‌های لازم رو ببینید، باعث میشه که رسیدن به اون هدفه برای شما یه چیز خیلی بزرگ و یه غول خیلی وحشتناکی به نظرتون جلوه نکنه. برسیم به اضطراب‌هایی که مربوط به استقلال هستن. من یک نوجوانم، من دوست دارم به همه بگم من مستقلم، دوست دارم بگم خودم تصمیم میگیرم برای هر چیزی، دوست ندارم همیشه پدر مادرم برای من تصمیم گیری کنن. اما اگه تصمیم اشتباهی گرفتم، اگه راه اشتباهی رو رفتم، اون وقت همه منو ملامت و سرزنش میکنن. پس حالا باید چی کار کنم؟ تو هم استقلال خودم رو جلوی بقیه به رخ بکشم، هم از اون تصمیمی که گرفتم که اگر اشتباه شد اون وقت یک کسی باشه که به داد من برسه. توی اولین گام اینه که درسته که شما دوست دارید مستقل باشید، اما از یه بزرگتر، از یک کسی که مورد اطمینان هستش باید کمک بخواید. یعنی از یه والد یا یک مشاور، یک کسی که قابل اطمینانه کمک بخواید، راجع به نظراتش در موردی که تصمیم میگیرید، راجع به تجربیاتش بشنوید. وقتی که شما نظر یک نفر دیگر رو هم بدونید و بشنوید، در نهایت وقتی تصمیم بگیرید یک نفر دیگه هم در جریان کار هستش، کسی هست که اگر زمانی شما تصمیم اشتباهی گرفتید بگه خب این بالاخره انقدر منو ارزشمند دونست که با من یک مشورتی کرد، پس من اگر با خطری مواجه بشه، اگر مسیر اشتباهی رو انتخاب کنه، من باید حامی و پشتیبانش باشم و ازش کمک بخوام.
گام دومش اینه که سعی کنید به عنوان یک نوجوان مهارت نگفتن رو در خودتون خیلی تقویت کنید. من اینو بارها به پدر مادرها گفتم، تو ویدیوهای دیگه هم گفتم. مهارت نگفتن یکی از اون مهارت‌های خیلی مهمیه که باید نوجوان در دوران نوجوانی یاد بگیره، چون نوجوانی یک سن بسیار حساسه. انقدر هورمونا به هم میریزن، انقدر احساسات بر نوجوان غلبه میکنه، فرقی نمیکنه دختر یا پسر، انقدر دوست داره خودش رو مستقل نشون بده، توی جمع با همسن و سال خودش کم نیاره. خیلی وقتا از نگفتن خجالت میکشه. خیلی وقتا دوست داره استقلاله رو نشون بده. مثلا پدر مادر میگن با فلانی نرو، این کار اشتباهه، فلان راهو نرو. میگه من مستقلم، خودم تصمیم میگیرم. ولی واقعیت اینه که روش نشده به اون دوستش بگه نه. روش نشده به اون جمعی که درش بوده واقعا بگه نه، من نمیخوام این کار رو انجام بدم. پس روی مهارت نگفتن خودتون خیلی کار کنید. نگفتن ساده در ابتدای کار شما رو از رفتن و افتادن توی یک مسیری که خیلی خطرناکه نجات میده. در نهایت این که از اونجایی که در دوره نوجوانی همه انواع و اقسام فکرها و اضطرابایی که گفتم ممکنه سراغ شما بیاد و شما به دنبال یک راه حلی بگردید که بتونه در این حالی که همه این جنبه ها رو در نظر میگیره بتونه در لحظه به شما کمک کنه، 3 تا تکنیک اصلی وجود داره که من بهتون یاد میدم. اگر زمانی تحت هر کدوم از این استرس های شدید قرار گرفتید، از این 3 تا تکنیک طلایی استفاده کنید. اولیش تکنیک تنفس دیافراگمیه. چجوری؟ یعنی شما یک مسئله پیش اومده که خیلی شما رو مضطرب کرده، به تپش قلب شما رو انداخته و شما خیلی نگرانید. پس میتونید از تکنیک تنفس دیافراگمی استفاده کنید. 3 ثانیه دم، 3 ثانیه نفستون رو نگه میدارید و 4 ثانیه بازدم. چند بار که این کار رو انجام بدید باعث میشه که احساس آرامش به شما برگرده و ضربان قلبتون منظم میشه. دومیش نوشتن احساساته. وقتی که شما فکرتون یا حرفاتون رو به نوشتن تبدیل کنید، نصف اون اضطراب، نصف اون استرسی که دارید کم میشه. یعنی نوشتن همیشه به شما کمک کننده است، برای شما آرامش به همراه میاره. وقتی شما مینویسید انگار دارید با یک نفر صحبت میکنید، سبک میشید، احساس آسودگی خیال خیلی بیشتری پیدا میکنید. من این رو توی ویدیو ژورنال نویسی مربوط به کانال دومم، کانال موفقیتی به نام زندگی، کامل توضیح دادم و گفتم که چقدر نوشتن میتونه در زندگی انسان موثر باشه. حالا من برای شما داخل این کانال و دیسکریپشن این ویدیو لینک اون ویدیو رو میذارم و به نظرم خالی از لطف نیستش که حالا شما چه نوجوان هستید چه والد هستید، اون ویدیو نوشتن رو که چطور به من کمک کرد رو در کانال موفقیتی به نام زندگی حتما ببینید. و سومین مرحله‌اش هم این هستش که چیزی که بتونه در لحظه به شما کمک کنه که اینه که سعی کنید به جای اینکه همه چیز رو تو خودتون بریزید، یک نفر امن، یک نفر قابل اعتماد در زندگی خودتون داشته باشید که اگر زمانی اضطراب زیادی در هر موردی به شما غلبه کرد به عنوان یک نوجوان، بتونید با این آدم امن ارتباط برقرار کنید. بتونید یک نفر باشه که ازش کمک بخواید. حرف زدن به شما کمک میکنه، شما رو سبک میکنه و وجود یک آدم امن بزرگسال تا 90% میتونه بهتون کمک کنه از اون اضطرابی که درش قرار گرفتین نجات پیدا کنید.